شغل‌هایی که در اونها فرد مسئولیت بیشتری نسبت به اینجا بر عهده داره کم پیدا میشه. اما در تاریخ هوانوردی خلبانانی بودند که اعمالی باور نکردنی و غیر مسئولانه انجام دادند. به همین دلیل در این فیلم ما به شما شوکه کننده ترین اقدامات خلبانان واقعی رو نشون میدیم. در اینجا اشتباهات فاحش، جنایات غیر قابل تصور و همچنین عملیات نجات قهرمانانه‌ای رو خواهید دید که ثابت میکنه برخی خلبانان واقعاً قهرمانان آسمان ها هستند. فیلم هیجان انگیزی خواهد بود. پس با ما همراه باشید. با خلبان زن خطوط هوایی یونایتد آمریکا شروع میکنیم که در سال 2017 رفتاری نامناسب داشت و برخی مسافران را ترسوند. پس از اینکه پرواز از تگزاس به واشنگتن بیش از 2 ساعت به دلیل مشکلات فنی تأخیر داشت، این خلبان به جای یونیفرم در لباسهای معمولی خودش ظاهر شد. به شکلی منفعل و تهاجمی اعلام کرد که اگر لباسهاش مشکلی برای کسی ایجاد میکنه، مسافران باید 10 دقیقه دیگه صبر کنن تا لباساشو عوض کنه. سپس شروع به صحبت در مورد طلاق خودش و توهین به افراد مختلف از جمله یک زوج نژاد مخلوط کرد. مسافران به تدریج بلند شده و هواپیما رو ترک کردند. بسیاری از مسافران بعدها در شبکه‌های اجتماعی نوشتند که مشخص بود خلبان مشکلات روانی داره و قادر به هدایت ایمن هواپیما نبود. خدمه هم همین نظر رو داشتن و در نهایت خلبان دیگری کنترل پرواز رو به دست گرفت. خطوط هوایی پول مسافرانی که پس از این حادثه شرم‌آور هواپیما رو ترک کردند بازگردوند. ماجراجویی بعدی داستانی شگفت انگیزه که جان 75 نفر رو گرفت. همه به این دلیل که یک خلبان میخواست به خانواده‌اش خودنمایی کنه، در 22 مارس هواپیمای ایرفلات شماره 593 از مسکو به هنگ کنگ پرواز کرد. خلبان یاروسلاو کندریسکی هزاران ساعت پرواز داشت و در هواپیماهای روسی آموزش دیده بود، اما با ایرباس A310 هم پرواز کرده بود. همون هواپیمایی که اون شب هدایت می‌کرد. ابتدا همه چیز خوب پیش رفت. ایرباس پرواز پایداری داشت و در کابین تاریکی بود که مسافران خواب بودند. سپس کندریسکی یکی از احمقانانه ترین تصمیم‌ها رو گرفت. 2 فرزندش، پسر 15 ساله و دختر 13 ساله رو به کابین دعوت کرد تا تجربه‌ای فراموش نشدنی داشته باشه. حتی به پسرش اجازه داد پشت کنترل‌ها بشینه و با کلیدها بازی کنه، چون به هواپیماهای روسی عادت داشت. فکر می‌کرد خلبان خودکار پرواز رو ادامه میده، اما این کار یک اشتباه فاجعه بار بود. پسرش بخشی از خلبان خودکار رو به طور ناخودآگاه خاموش کرد که باعث شد سیستم این کار رو به عنوان مداخله انسانی بپنداره و بدون اینکه هشدار صوتی بده، هواپیما شروع به واژگونی کرد. ابتدا آرام، سپس شدید. ناگهان به چرخش کنترل نشده 90 درجه رفت و شروع به سقوط به زمین کرد. تلاش‌های کندریسکی برای کنترل هواپیما بیفایده بود و هواپیما در تاریکی به سرعت حدود 750 کیلومتر بر ساعت به زمین کوبیده شد. هیچ کس زنده نموند و همه اینها به خاطر یک لحظه بی احتیاطی پدرانه اتفاق افتاد. ماجراهای بعدی نشون میده که نقش خلبان فراتر از فقط هدایت هواپیماست. این موضوع رو یک خلبان در پروازی به شارلوت کارولینای شمالی تجربه کرده. مسافری ظاهراً مست بلافاصله پس از فرود برخاست و تلاش کرد هواپیما رو ترک کنه، در حالی که هواپیما هنوز به دروازه نرسیده بود و همه باید در جای خودشون باقی میموندن. علیرغم دستور مهماندار برای نشستن، مرد به سمت خروجی حرکت کرد که جلوی اون گرفته شد. 2 خلبان مداخله کردند و به طور مؤدبانه اما قاطع اون رو مجبور به بازگشت کردند. وقتی مرد شروع به تهدید به خشونت کرد، یکی از خلبانان سریعا واکنش نشون داد، اون رو به زمین انداخت و صورتش رو به زمین چرخون و اون رو محکم نگه داشت و فریاد زد. در شبکه‌های اجتماعی بسیاری این واکنش قاطع خلبان رو تحسین کردند. خطرناکترین کاری که یک خلبان میتونه انجام بده دست کم گرفتن توانایی خودش
و تلاش برای تحت تاثیر قرار دادن دیگرانه. این خطایی بود که خلبان آماتور شادفیلد در سال 2023 مرتکب شد. او به عنوان دوست نزدیک خانواده معروف میشل به اونها پروازی با هواپیمای کوچک بر فراز یکی از زیباترین مناظر آمریکا، کوههای وین در یوتا، پیشنهاد داد تا برای فیلمی در یوتیوب استفاده بشه. خانواده به همراه خلبان و همسرش 4 نفر بودند که در یک سسنا کوچیک سوار شدند. در ابتدا همه چیز خوب بود، اما پیش از پرواز خلبان اشتباهات جدی مثل محاسبه نادرست وزن مسافران و پر کردن بیش از حد سوخت رو مرتکب شد که باعث سنگینی هواپیما شد. در پرواز بازگشت روی دره اشتباه دیگه‌ای مرتکب شد. خیلی پایین و آروم پرواز کرد تا مسافرها دید بهتری داشته باشند، اما این باعث کاهش نیروی بالابری، چیزی که خلبانان از اولین روزهای آموزش یاد میگیرند. در یک لحظه هواپیما با 6 سرنشین دقیقاً بالای دریاچه بود و در خطر سقوط روی آب قرار داشت. سپس شادفیلد تصمیم خوبی گرفت. چرخهای فرود رو جمع کرد تا مقاومت هوا کمتر بشه و با کمی شانس روی آب سر خورد. واقعا موفق شد، اما هواپیما همچنان ارتفاع خودش رو از دست میداد و در نهایت روی یک مزرعه نزدیک دریاچه سقوط کرد. معجزه‌آسا همه مسافران زنده موندند، اما خلبان و یکی دیگر از مسافران زخمی شدند. او بعدها در پخش زنده اینستاگرام توضیح داد که چجوری حادثه اتفاق افتاد و معتقد بود کار بدی انجام نداده. اما کارشناسان زیادی حادثه رو بررسی کردند و نتیجه گیری های متفاوتی داشتند. خلبان بعدی در لیست ما موقتاً لقب متفاوتی گرفت. در پرواز خاطر انگیز سال 2024 مامای هواپیما شد. در پروازی از ویتای به بانکوک، خلبان سارین رکسل ناگهان به یاری زایمان پرداخت. یکی از مسافران در ارتفاع 100,000 متری زایمان کرد. او بدون تردید کنترل هواپیما را به خلبان دوم سپرد و به کمک پرداخت. در دستشویی کوچک هواپیما یک زایشگاه موقت ایجاد شد. خوشبختانه مسافران با تحصیلات پزشکی هم بودند و با همکاری هم تونستن زایمان رو بالاتر از ابرها با موفقیت به پایان برسونند. کودک لقب آسمان گرفت و سارین رکسل با افتخار عکسی با نوزاد منتشر کرد. این اولین فرود در 18 سال حرفش بود. و حالا به یکی از تراژیک ترین سوانح هوایی تاریخ میرسیم. اون که قطعاً شنیدیم، اما در این فیلم نمیشه ازش بگذریم. تا امروز یادآور تلخیه. در 24 مارس 2015 پرواز جرمن ویگز شماره 9525 از بارسلونا به دوسلدورف حرکت کرد، اما 144 مسافر و 6 خدمه نمیدونستند یکی از اونها قصد شیطانی در کابین داره. خلبان دوم، آندریاس لوبیک، نقشه شوم داشت. زمانی که کاپیتان برای لحظه‌ای کابین رو ترک کرد، لوبیک در رو بست و قفل کرد. سپس هواپیما رو به سقوط مداوم برد و به سمت کوههای آلپ فرانسه هدایت کرد. تلاش‌های ناامیدانه کاپیتان برای باز کردن در بی‌نتیجه بود، چون درها برای محافظت در برابر حملات تروریستی قفل شده بود. حتی کنترل‌های پرواز که کاهش شدید ارتفاع رو دیدن، تلاش کردند با هواپیما ارتباط برقرار کنند، اما پاسخی ندادند. چند دقیقه بعد، ایرباس A320 به دامنه کوه برخورد کرد و هیچ کس زنده نماند. تحقیقات بعدی نشون داد که لوبیک مشکلات روانی جدی داشت که از خطوط هوایی مخفی کرده بود. امروز در لرنت یادبودی از 150 نفری که در اون روز جان باختند وجود داره. و در پایان، واقعاً چیزی طوفانی. در ماه می 2022 در مدرسه هوانوردی سانسو در منطقه ریان روسیه حادثه‌ای رخ داد که واکنشی بین‌المللی ایجاد کرد. یک مربی پرواز 28 ساله متأهل در حین رابطه جنسی با دانش آموز 21 ساله خود روی هواپیمای سنسای 172 و در حین پرواز دستگیر شد. بدترین قسمت این که همه چیز فیلم برداری و آنلاین منتشر شد.
طبق پیش بینی هر دو بلافاصله از مدرسه اخراج شدند. بعداً مشخص شد مربی با وعده درس‌های رایگان خلبانی دانش آموز رو اغوا کرده بود و رسوایی که نشون میده تلاطم در کابین همیشه به هوا مربوط نیست. در قسمت نظرات بنویسین کدوم یک از این داستان‌ها بیشترین شوک رو بهتون وارد کرده و تا دیدار بعدی خدا نگهدار.